سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین و این ویدیو رو میبینید خوب و عالی باشید. ما بعد مدت‌ها اومدیم به یکی از مناطق مرکزی شهر تهران. اینجا خیابون جمهوریه، نرسیده به تقاطع خیابون ولیعصر که به سرو جمهوری معروفه. این منطقه یکی از تجاری ترین و شلوغ ترین مناطق تهران به حساب میادش. الانم که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم ساعت نزدیک به 8 شبه. بریم ما هم دیگه حال هوای این منطقه رو ببینیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه همراه ما باشید. یکی از جاهایی که توی تهران میتونید بیاین برای خرید لباس مجلسی برای خانوم ها دقیقا همین منطقه هستش. فکر کنم تا الان هم دیده باشید که کلی فروشگاه لباس مجلسی هستش. این پاساژ هم که الان وارد شدیم پاساژ معروف شانزلیزه هست، یکی از قدیمی ترین پاساژهای تهران که اگه اشتباه نکنم تو سال 1347 افتتاح شده، یعنی حدود 55 سال پیش. حالا جلوتر بریم فروشگاه لباس عروس هم میبینید. در کل میتونم بگم یکی از بهترین جایی که میتونید بیاین لباس مجلسی با قیمت مناسب بگیرید همین پاساژ شانزلیزه هستش.
نه مامان بیا توی جعبه میسواره آبیسون بریم از اینجا. آره از این قسمت به بعد که دارید میبینید کلی فروشگاه‌های کت و شلوار مردانم هست، مثل این فروشگاه که میتونید بیاین و اینجا حالا کت شلواری که دوست دارین رو بخرید. کلن حالا قسمت پایین ترش برای لباس عروسه و قسمت بالاتر کت شلوار داره برای مردا. بیشتر کسایی که حالا برای عروسی و اینجور چیزها میان و تو این قسمت خریدشون رو انجام میدن و کلی دست فروش هم دارید میبینید دیگه. از غروب به بعد اینجا دست فروش ها میان و به قولی بساط میکنن و حتی یک سری از فروشگاه ها هم اینجا لباسشون رو حالا غروب ها میان اینجوری بساط میکنن و قیمت کمتری هم میتونید نسبت به حالا مغازه بخرید.
پالتوهای پاییزه. ظرف نشو بدم
اینجایی که الان دارید میبینید سر جمهوری تقاطع خیابون ولیعصر رو خیابون جمهوری که بهتون گفتم یکی از چهارراه‌های معروف تهرانه. اینجایی که الان دیدید گفتم که حالا بهتون نشون بدم که اینجا رو هم ببینید. دوستان و همراهان عزیزمون خیلی ممنونیم بابت اینکه از ما حمایت میکنید. ممنونیم که ویدیوهای ما رو میبینید. ما حتما سعی میکنیم که حالا در روزهای آینده، در ماههای آینده شهرهای دیگه از ایران که نرفتیم رو بریم و کلی ویدیوهای جذاب براتون بگیریم که با جاهای دیگه ایران هم آشنا بشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.